شانه ای خم آوردم، بهترین تعبیر اینه که عصای دست آقامون بشین، بار دوش آقامون نشین، بار از دوش آقامون برداریم. این روزا، این روزا که حضرت این همه قصه و غم رو دارم، مرحوم علامه امینی برای شب عاشورا مخصوصا گفتن که صدقه بدید برای قلب نازنین امام زمان، قلب حضرت در فشار. من عرض میکنم که شب پنجم هم از همون شب هاست آدم باید صدقه بذاره برای قلب نازنین امام، چون روزه گوداله دیگه. این روزه از روزه ظهر عاشورا سخت‌تره، چون برای ابی عبدالله خیلی سخت می‌زنه. قراره که بار بر یکی از بارمون همونه. حالا که سقفمون آسمونه، یه طوری باید ناله هامون رو آزاد کنیم، ناله ها برسه به حضرت زهرا. کار سخت میشه، هم برای خوننده سخت میشه، هم برای مستمع سخت میشه. برای بار غمت شانه خم آوردم، بگو بگیر دست مرا جان تو کم آوردم. بابا اگه این عاشورا هم بر ما بگذره، خبری نشه، نتونی کاری بکنی، خیلی کاری کردی. این شبا هر کدوم این زمات مقدس، هر کدومشون به تنهایی گرای همه عالمو میتونن باز کنن. شب ابن الکریم، هر کی کم آورده بگه، تعارف که نداری با آقات حرف بزن، بگو بگیر دست مرا جان تو کم مران که برای شفاعتم امشب لباس مشکی داغ محرم آوردم. آقا جانم بگو آقا جان، این شبا اگر بخوای سوا کنی نوکر خوبا رو، خیلی ها جا میمونن. قرار مادر زهرا سلام الله علیها نگاه کنه. اون شب، شب اول عرض کردم، این گریه ها عرضه میشه به محضر حضرت زهرا سلام الله علیها. بگو آجان مرا به جمع گدایان خیش مهمان کن. خودم خیلی با این بیت حال کردم. مرا به جمع گدایان خیش مهمان کن، بگو به مادرتان جنس در هم آورد.
مادر خوب و بد و قبول کن. بگو به مادر جان جنس در هم آورد، شب یتیم نوازی تو منتظرم، ببین شکست سری پای پرچم آوردن. شب شنیدن خون روزه های عبدالله، که میرسی دوباره میگی بگیر دست مرا جان تو کما بردم. شنیدن خون روزه ها عبدالله، فاروز عبدالله هم که میرسی دوباره میگی بگیر دست مرا جان تو کما بردم. جا امشب میگم که به جای که دلت ببری کربلا، اول بریم گوشه قبرستان بقی، میایم بریم برای امام حسن یه خود بخونیم. رفقا امشب شب عجیبی، امشب و فردا شب، یعنی از یه طرف امام مصطفی علیه السلام به نگاه میکنه، از یه طرف ابی عبدالله وارث دست رحیم حسن است، صاحب خلق عظیم، از شکوه جلواتش پیداست، به خدا سیب دونیمه. تا اون انتها صدای منو میشنوند، اگه میشنوند باید منم صدای اونا رو بشنوند. از شکوه جلواتش پیداست، به خدا سیب دونیمه. به شما همه ی عرش، همه ی عرش خدا محتاج کرم طفل کریم حسن. انشاءالله با نابودی آل سعود، همینطور که الان حرم ها الان بین الحرمین و صحن عقیله و صحن از زهرا دست ایرانیاست، الحمدلله این افتخار با شماست. اونجا هم خدمه از ایران برن وقتی دارن صحن امام حسن رو میسازن، این دوتا نقش باشه. یا ابوالقاسم، یا ابا قاسم، ابا عبدالله، ایوان حریم حسن.
حضرت فاطمه هم گریه کنه روزه سخت یتیم، حسن است نوه حیدر خیبر شکن اوست، حسن ابن حسن ابن حسن این بندی که باید دلت میرفت مدینه، حالا دلت رو روانه کربلا کنی برات بگم، قرد در رایحه یاس حسین مورد مرحمت خاصه حسین مجتبی زاده مسیحا دم شد، ولی از برکت انفاسه نظر طفلان حسن میچرخد، همه شب دسته دستاسه حسین. اگر بخواد تفسیر اجمالی برای این بیت داشته باشم، یعنی که آجانمون نبی عبدالله با دستای خودش لقمه میگرم دهان این آزاده ها میکرد و بزرگشون میکرد. هیچ چیزی برای این بچه ها کم نذاشت، اصلا احساس یتیمی نکردن رو دامن ابی عبدالله، پدری کرده برایش همه عمر، خرج او شد همه احساس جایی که اجازه میدن تو هم نوکری کنی کم نزار، بذار صدا تو ملائکه بشنون، کرده پر جای حسن را قطعا در دل نازک و حساس حسن، در دلش غیر خدا هیچ نبود، رو نوشتیس ز اخلاص، دست خود را علمی دیگر کرد آخرین حضرت عباس حسین، دستش تو دستم است، سفارش ابی عبدالله مخصوصا بعد از شهادت حضرت قاسم، هی فرمود زینب امین عبدالله خیلی بیقرار، نکنه رها بشه، او خودشو به معرکه میرسان. تا اینجایی که صدای ابی عبدالله میومد لا حول ولا قوت الا بالله میخون، دل همه در آرامش کامل، حسین زنده است، عبدالله هم داره میبینه، اما دست تو دست عمه است. میخوای ببینی کی دست عمه جانش سوست شد، حواسش نبود، عبدالله دستش رو رها کرد، اینجا بود. فسقط الحسن انفرسهی الالعر، یه
یه وقت دید عمو از روی زلجناه رو زمین افتاد، زینب هم داره این منظره رو میبینه، یه مرتبه دست خانوم ساز شد، عبدالله دستش رو رها کرد. داد میزنه رجز عبدالله اینه تو راه که میدبه، میگه والله لا فارق و امیر، به خدا نمیذارم عموم تنها بمونه. یک نفس تا لب گودال دبیر، اولین گریه کند شاه شهید. حالا میخوام روزشو بخونم، امشب هر چشمی که پیغمبر فرمود در چشمی که برا حسنم گریه کنه گریان وارد محشر نمیشه، امشب هر چشمی که برا عبدالله ابن حسن، امشب و فرمشب برا زخرالحسنن، این دوتا آقازاده ذخیرهای امام حسن، برا اینا گریه کنین که انا برا امام حسن گریه کردی. تازه دوتا مهر تو پروندت میخوره، یکی از کریم آل الله، یکی از ابی عبدالله. پیش چشمان ترش توفان شد. دیگه من آروم میخونم، میخوام صدا ناله های شما رو بشنوم. گرد و خاکی وسط میدان شد، بازوی فاطمه یادش آمد، دست از پوست که آویزان شد. جانم اصلا قرار تو روزه بخونیم. یه لحظه اومد بالای گودال نگاه کرد، دید بحر ابن کعب ملعون. تو یه روایت امام هادی علیه السلام میفرمه قاتل حرمله نانجیب بود، او داشت شمشیر رو حواله میکرد، هر کدوم از این نانجیبا بودن درست صداشون زد عبدالله ابن الحسن. فرمود یا ابن الخبیث اتقتل عمی، میخوای عموی منو بکشی؟ مگه اینکه عبدالله مرده باشه؟ من بچه شیر جملم. بابام آرزو داشت، اینی که دارم میگم روایات میگه، امام حسن بودن. آقا جان تو برادر بزرگی، امام حسین، چرا اینقدر احترام برای ابی عبدالله قائلی؟ فرمود من جلوات علی مرتضی رو در برادرم حسین میبینم. لذا امام مشتبه بود کربلا جونشو فدا ابی عبدالله میکرد. و بابام آرزو داشت بیاد کربلا، اما هنوز پسر ای زنده از نانجیب شمشیر تو کنار ببر. گمان کرد یه لافی بچگانه داره میزنه، نانجیب شمشیر و حواله گردن ابی عبدالله کرد، دست نازنینش و جلو از اینجا روزه، از اینجا تا حالا بهت گفتم که کجاها دلتو بره، از اینجای روزه من نمیدونم چا استخون دست شکست
یه وقت دیدن صدا زد وا اما انگار همه روزایی که تو بچگی با مادر گوشش میخونین براش تدایی شد روزه غلاف و درس نازنین حضرت زهرا تا دید نا نجیب یا زهرا تا دید نانجیب پارو جسمه امو گذاشته اول برا امو گفت گفت پایی که روی جسم شریفت نهاده ام اول بروی چادر زهرا گذاشته که آویزان شد بازوی فاطمه یادش آمد دستش از پوست که آویزان شد نجم با ناله با امامش به سر و سینه زد و گریان شد اینی که گفتم روزه از خود گودال آشورا سخت داره اینه ابی عبدالله جون نداره این لحظه آخر گفتن بگه نگز شکسته تکیه داد خودشو از روی خاک بلند کرد وقتی نانجیبی داد زد حسین زنده ای هنوز داره میرد سمت خیمات ابی عبدالله خودش رو تکیه داد فرمود اگر دین ندارید لااقل آزاده باشید این عمویی که جون نداره تا دید هر مل روزانو نشست تیر و نشونه گرفت بچه رو سینه عموم میگن ابی عبدالله صورتش رو برگردون این منظره رو نبود هرمله باز به زانو رفت و کشتن طفل یتیم آسان است طرح ذبح پسری لب تشنه دور گودال بلا عنوان شد زیر تیغ و سپر و نیزه و تیر بدن هر دویشان پنهان شد برای این سه بیت آخر تا اون انتهای مجلس صداشون و ناله هاشون آزاد کنن حتی امشب خانوم ها هم میتونن مثل از زهرا زجه بزنن اصلا به ما فرمودن هر چیزی اگر مردانشو مثال زدن فرمودن گریه برای ابی عبدالله مثل زنا خوب مثل زنای بچه مرده عاقبت پیکر این طفل شهید یا الله مثل جسم عمویش عریان شد فقط یه دونشو بگم یه دونشم گذشتم نمیدونم شلاب انشالله میدونم امام زمانی یه گوشه نگاهی داره میخوام برای حضرت بخونم بالاترین رمزه ها رو امام
تمام زمان در ناحیه خوندم. آقا جانی همه روزه سخت خوندیم و گوش دادیم. یه بیت من میخوام برای شما بخونم، شما گوش بدی و گریه کنی. مثل عمویش در گودال به گمانم دهنش شد پاما. اگر روزه یه گوشه هایی از مقتلم باید دلت بره دیگه، باید بگیم اگر همه زادا دنبال این بچه را افتاده باشه، اومده باشه بالای گودال، بالای تل زینبیه، حتما این منظره رو ام جان زینبم دیده. هاری بچه روزینه امو بود، نانجیب وارد گودال شد و شمر و جال زنال آسد. اگر اون لحظه ای که از بار و نل تازه دادن خونند آیادتون باشه، فقط بدن ابی عبدالله زیر سم مرکبا نمونده، کنا حسن و حسین هر دو زیر مرکبا. ای حسین طاقت بیار امو، چشمای زخمی تو روحم نزار امو، دارم میام کمک برات سپر بشم، منم مثل علی بدون سر بشم، دارم میام نبینم که داری میری از حال، طاقت بیار امو جون، یکم دیگه تو گودا لب منم شبیه قاسم پر از عسل کن، بیا با این یتیمو بغل کن. حسین غریب مادر، روز خونی سهمته، صدا تو برسون. حسین غریب شو بگم امو جانم، یه بار دیگه بیا
دست بکش تا میکشه منو یکم نفس میخونم دیگه الله هر کی گره جواب نمیدی و نمیاری بروت که نیزه‌ای شده مزاحم جلو مگه از روی نشم رد بشه بی مروت نمیذارم بشینه عمو به روی سینه پاشو بریم به خیمه قبل از اینی که دیر شه پاشو تا که نذارم تنت مثل حسیر شه حسین غریب مادر تا اون انتهای جلسه هر چقدر کار با این آزاده و عمو جانش ابی عبدالله علیه ما سلام داری دستاتو بالا ببر یه چند لحظه خودتو فقط با ارباب والله قسم مادرش زهرا از ساق عرش داره نگاهت میکنه الانم چیز که زیر آسمونی فرمود از ساق عرش گریه کنه ابی عبدالله که داره گریه میکنه و ناله میزنه مادرش زهرا میاد میگه خدایا نیمی از حسنه من برای گریه کنای حسین میفهمی یا نه حسنه فاطمه امیرالمومنین هم اضافه میشه رسول خدا هم همینطور امام حسن هم همینطور روایت میگه همه شون همینطور میگن خطاب از مصدر حق تعالی میاد فاطمه جان حساب گریه کل حسینت با خودم همه دارن میبیننت دست و گدایی تو مالا ببر یک صدا و یک نفس بگو یا حسین هر دم آید این نغمه قلب ناصره ماشاءالله دست از جان بشون بای از جان رو سر ذکر عالم لبرز یا حسین ذکر روح بدم بلا نبینی شالله بر غم ارباب زاری کنی عشق مصیبت Oh, no.
بین قتلگاه چی میبینم بین قتلگاه همون تنها روی زمین ای با دارن میرن طرفش همه شمر ملعون رو ببین دیر میشه رهان کن بالا سر کمک کند به مادر عمو خودش رو رسون بالا گودا خب عمو جان تو یک عمر آقای منی فرمود ثواب تسبیح می نویسن برای کسی که تو روزه ابی عبدالله بگه امشب این همه ثواب دارم برات می نویسن حواست ها آقای منی عمو جان نبینم که پر می زنی نبینم که پرپر میزنی نبینم که درست شمی بابایی کرده بر من زیر بال و پرت بابا بودم مثل پسرت بابا از دستم بر کاری لاغل میشه سپره داده کریمم کی با تو یتیمم کی با تو یتیمم تو کی فقط نگاه کنم چجور تو رو رها کنم عمو حسین Yeah.
دستا بیاد بالا یک صدا بگو حسن ماشاءالله اونایی که نمیتونن این جمعها رو دور هم ببینن چشاشون در بیاد گمجا بابا رو دیدم تنها نبود بابام به همراه زهرا رو دیدم اما چه صحنه ای دیدم کاشکی منم مثل عمو چشام تیر خورده بود بانی خلق وجود ایوان اومد با روی کبود ایوان میدونم رو چادر مادر جای پای کیا بود براتون هم توی بغل بگی میخوام باشم توی حسین امو حسین هر طرف میریم به روزه میخوریم روزی چیه امشب من نمیدونم وای وای زخمی و بی حالی در ته گودالی تشنه و خسته وای شده آن پیکر شمر سیاه دل بر سینه نشسته غرق به خون تن تو به خاک بیابا تشنه لبه عمو جان تشنه لبه عمو جان بزن تو سرت بگو تشنه لبه عمو جان آمدم تا بدهم جان من در راهت من در راهت آمدم تا بدهم جان می دود از خیمه به سویم
عبدالله. وای وای زخمی و بی حالی، زخمی و بی حالی، در ته گودال تشنه و خسته. خون شده آل پیکر چمر سیه دل بر سینه نشسته، غرق به خون تن تو به خاک بیابا، تشنه لب عمو جان، تشنه لب عمو جان، عمو جان، عمو جان، همه بگن تشنه لب عمو جان. اینجا دیگه من رو ضرب سینت میخونم نوحه رو. نیزه به جسم تو نگیرم تا هستم من، در ره تو مثل عمویم بی دستم من، در ره تو مثل عمویم. وای وای پیراهنت خونی شد، دهنت خونی، تا که سنان زد خورده سنگ به ابرویم. وای ز پهلویم خون فوران زد. از سن زخمیت رفت خون فراوا، تشنه لب عمو جان، عمو جان، دو دست بیاد بالا، تشنه لب عمو جان، وقت خدا حافظی من دیگر آمد، وقت خدا حافظی من، ماشالله عمه تماشا نکند کاش، عمه تماشا نکند کاش، خنجر آمد. وای با خنجر او، ای با زیر گلو، ای با کار تمام است. وای با جدا شود این سر، دشمن ما دیگر فکر خیامه، جسم مرملان به دماء تو اوریان، تشنه لب عمو جان، عمو جان، عمو جان، تشنه لب عمو جان، عمو همراه شد با عمو، همراه شد با همین سنش، چه سربازی برای شاه شد، با عمو همراه شد با همین سنش، چه سربازی برای شاه شد، طاقت دوری نداشت.
یک تنه آمد حریف لشگر بدخواه شد، بی زره آمد به جنگ ذکر لبهایش علی مولا ولی الله همچی که گفتی جان. وقتی که میگی علی مولا ولی الله، حضرت زهرا میگه جان میخوای مهر قبولی همتون جانی باشه که از زهرا بهتون میگه بسم الله. بی زره آمد به جنگ ذکر لبهایش علی مولا ولی ذکر لبهایش ذکر شد فدایی حسین آه عبدالله در یک روز پیر راه شد پیش چشمان عمون دست عبدالله مثل قامتش کوتاه شد. بعد این به وقتی مظلوم میگم فقط بگو حسن امشب یادگاری حسن یادگاری حسن شد کفن افتاد روی جسم شاه بی کفن شد کفن افتاد روی جسم شاه بی کفن مظلوم جانم همه میگفتن حسین وقتی این دو برادر با هم زور آزمایی میکردن دیدم فقط رسول خدا میگه جانم حسن. مادر زهرا گفت بابا خودت میگی بچه کوچیکتر باید تشویق بشه. فرمود بله دخترم عزیز دلم دیدم تو میگی حسین باباش میگه حسین هر کی تو این خونه هست همه میگن حسین. نگاه با آسمان ها کردم دیدم ملائکه‌ام میگن حسین دیدم پسرم حسن خیلی غریبه امشب وقتی میگی حسن فاطمه به سینه میکوبه میگه جانم مظلوم با حاجت بگی یا یاری نما رهبر ما بل ما ربا حاجات ما آرزومند ما را رسال بکر بلا شهدا
عبدالله ابی عبدالله دست منو ببین ابی عبدالله یا بنا تاها یا بنا یاسین یا بنا زهرا حسر عاشورا در صفه عدا یک و تنها